Sabtyovoz az studiyai Shahrom Media. Tu boys Dazı Makida bovar کنم زری سایه‌ای کی بستم رد و برق آسمان گرفت باران طفلک به دنیا آمد با صدای گریان مادر روی فرزند ندیده چشماش پوشید فرزند شیری مادر نچشیده با وایم میرسید 4 سال ای بین گذشت و مهری مادری ندید هر روز تنهایی کثافتی تو ای خالش میشنوید خیلی وقت گذشت کودک به سنی 7 رسید نمیخید چه ای زبانی کسی نمیشنوید خالش خیالی مادر میکرد کودکای خالش میگفتن نیا چایت نیست میدادن تلش او پشتیبانه نداشت ناز برداره نداره که یه جای غلطیدش خزانش کودکی بیچاره خودش با پا میخست انتظار نمیشید کسی را اهل آیله میگفتنش رویشون داری صغیره آبی چشم کودک میریخت آهی سر میکشید او 10 سالی عمرش یک گپی خوب نشینید کودک ارزوی مکتب رفتن میکرد اما او حتی بخچره ندیده بود در دلش غم ها نگاه با آسمان میکرد او هم درد میکفت در پیش چشمای او فقط غم و درد میتفت علم کده داد میگفت ای خدا مادری ما شیبه مرا نمیخواه نگاه بی نمیکنه مرا جدا میکنه ای بینی فرزنداش گپی در غلو میگه به امیت ای گپاشا من فرزندی نستم زنه در خوابم در آمد گفت تا خط که روی آب مبرای حقیقت زنه را مادر میگوی او مادریت نیست مادریت مایو میگفت آبی چشماش میرخ مکیده باور کنم زری سایه ای کی بستم و حقیقش وقتی نداشتم چی ما آدم نستم یک رسوبتی خالم با زنی هم سایه در گوشم رسید خیالم جانم ابرایه زنکی هم سایه میگفت عذاب نده یتیمه گپی خالم دل مکن گوفی خواد دلی اپام میگفت اگری تولد نمیشید اپام زنده بدم کودک سبابی مرگی اپایی مشید شنیدنی ای گپ دلم ای دنیا مان پیش چشمم ابر گرفت آبی دیدم شید باران دردی مای دردی ای که زنده موندن نمیخوای به مادر بدن قینه ای خدا چی بود خطاییم که امروز سری مخمای در نزد خش تبار کسی چیزی خواه میگن ندارن اعتبار فکر نمیکنن که مرم دل دارم مرم رنگی کودکاشان دا آغوشی مادر زارم خاله با جای مادر میگن ای گپا دروغ مادر بیشتی فرزنده یک و یگانه جای مادر یگان خوشبختی نمیتونه گیره روزی فرزندی به مادر تاریکای تیره خیره های چشمای او گیریه هاش به صدای سیله دستی مادر ده همه در دواهای میگن نکی ما تو امروزه ندیدم سیله دستی مادر ما فقط غم دیدم یک بار نخندیدم خنده چیه نمیدانم چه جان انتظار شمرم در دنیا مهمانم روزی من میام پشتون به خانه یا خیرت مشیدم سبب مرگ شما خدا جان مگیره